همین برآمدی من در اون دهه‌ای که من تولد شدم و به وایه رسیدم، یعنی که سینی نورسی ما گذاردم، یک انقلابی شد. اون وقتا نه تلویزیون بود، رادیوهای سیمی هم در دهه ما نبود، همین فقط در یک خانه بود رادیویی که با باتری وای میکردن و هر باری که میدونستن که روزی یک شنبه از ساعت 9:30 تا 10 به فکرم من برآمد میکردم که از 10:30 تا 11 هم اهل خانواده ما همه میخواستن خانه همسایه بالا که از خانه ما تقریبا 1 کیلومتر بالاتر بود، همونجا میرفتن گوش میکردن. بعد دیگر همین سبب شد و 10-12 همدیهای من رفته رادیوی باتری خریدن. اونجا 4 تا 5 تا باتری کلون بود، اینش بینش پیوست میکردن، وای میکردن. چون که سبب سرکش و بی‌پروا و آزاد بودن من که شد که بود که همین هنر نصیب من گشت. اصلا این هنر ایجادی همش آزادی طلب میکند. اگر آزاد نباشید، مشاهده کار نباشید، بس نمیتونید شده، نه نویسنده شده میتونید، نه هنرمند شده میتونید، نه رسام شده میتونید، نه. و من در عالم هنر باید که جوان در محیط آزادی آزاد باید تربیت کرد. او معنیش تازه می شود، از این چیز چی ندارد، چی میگن، پرهیز نمی کند و خوشبختانه در همین محیط من به وای رسیدم. سال 49 مادرم از عالم گذشت و بعد چند روز من برای عیادت مادر یا برای خبرگیری مادر، بهار بود، مادرم ماه فوریه گذشت، ماه مارس من و برادرم گفتیم که میریم سر قبر مادر. دریا آب زیاد بود، لیکن ما آب زیاد دریا میدونستیم، ولی میبینیم که خیلی اسب میگذرد، گاو میگذرد، ما هم همه گفتیم میگذریم، هیچ گم نداره. گذاشتیم که من از سیل برد، یعنی در اگه چه خیلی شده است من نمیدونم. من با هوش آمدم که در خانه خوابم. یعنی این چیز یا تصادف شد که من نجات دادن، یا که نصیب این دیدار شما بود است که ما زنده موندیم. از ناراضگی همین بود که مردم آن چیزی که داشتن از اینا محروم شدن. مثلا زمین داشتن، فرض کردیم که بابای من همون زمین هایی که در اطراف دهه بود همش از آن بابای من بود. زمین های کلانی که با مهر امیر بخارا وای داشتن، مهر داشتن، بابا مفتیان مهر داشتن و همین اطراف وای همشه بابای من وای میکرد. اینا هم از دست رفت، همش ماری خواجگی های کلیکتیوی شد، وای شد. البته ناراضی بودن اینا. اولین آدمی که در خواجگی های جمعیتی یعنی کلخاز کلیکتیو خجه است و وارد شد، این پدر من بود. تئاتر آینه برای چی؟ برای اون من تأسیس دادم که همین حج و بی‌صاحب ماند و من حس کردم که اون چیزی که در عالم حج و بلند گپی بلندم که باشد قبول کنید، اون چیزی که من میگویم اون من میگویم، دیگر آدم هم همین گپا گفته میتونه. اصلا در هنر همین چی است، اون چیزی که من میگم اون من میگم، اون چیزی که من میگم دیگران هم میگویند، ولی اون طرزی که من همچون ایجادکار گفته ایستم، من از روی ایجادکاریم است. اون چیزی که من همچون ایجادکار میگم دیگران شاید که این طور گفتن نتوانند. اصلا صنعت خودش دیکتاتور است، ادبیات هم همین است، رسامی هم همین است. এটা دیکتاتور. رسامی از صورت میکشد میگه خوش خواهی نخواهی ما تماشا کن، خلاصات برام. نویسنده هم کتابش می نویسد میگه که نمیخواد است، تمام تو پابند فکرمون آدم میشه. همین است یا نیست؟ این چیزا شما خوبتر میدونید. و تئاتر هم همین است. تئاتر هم اینم دیکتات است آخر. میگه که نمیخواد، خوب و بد میبینی، باور میکنی، روحیه تئاتر میبینی، اکتور بازی میکند و همین سبب شد من خلاصه که رفتم. ولی باید گویم که
حج بسیار یراق وزنین است. اصلا من نمیخواستم رهبر کمیته تلویزیون بودن، خیلی کاری وزین است از هر طرف. یکمش که سواد سیاسی باید داشته باشید، ادبیات باید نقض دانید. خب آخر این یک چی میگن، این یک کسبی هست که آخر ندارد، یک غاری بی تک، همین آب دریا همین که میریزید و میریزید و میریزید و پرشوی ندارد. هر چیزی که بود اون نو میخواد، دیدی نو میخواد. این چیز برای من نبود. هر قدر کار میکنه یک کاری خطا میکنه، همه کاری نسخدگی همش رسوا، همه خلاص شده. برای من اینا نمیخواستم، ولی من کوشش میکردم. من قالب شکنی کردم در خودم، من خودم شکستم. از اون که دوره خیلی مدهش و وزنین اومدم من. امروز تلویزیون، رادیو قریب که همه جهت تکنیکی تامینن. خب همه چی میرسد. حاضر در تلویزیون فقط یک چیز نمیرسد، شخصیت ها نمیرسد. باید چنان نمایشی باشد که همه گوش کرده هستند. بینید کمپوزیسیون های کادرها قریب که کم میبینم من که باید باشد همش چی میگن، با روسو میگن که زویرشان، یعنی که پره باشد. راسکادروفکا نادرست است، گزارش ها نادرست است. من نیریتمیش نمیگذارم، کنسرت ها نیریتمیش نمیگذارم که این عیب است برای اپراتور، برای رئیس‌ها که سری پولت میشنن. مثلا دادم پام ترارم رام پا گذاشتن در کار است. انا لیکن چیل میگذاری که اونجا کمپوزیسیون نیست، حضور تیار نیست، کادر تیار نیست. الان این چیزا در همین دور و زمان این عیب است. من خانگیری من بسیار مشکلات قطعی زیاد شد، مشکلات زیادی آمد. من در یک سرای حزب خانه زندگی میکردم. من اکتیان نامی تئاتر بودم، ولی در یک سرای یک حزب خانه زندگی میکردم. من خوشبختانه سال 76 عائله من دوگانیک تولد کرد. بعد یک تایمون ما نگاه داشته نتوانستیم، از سپسی شد، یعنی که زهرالودشوی خون. بعد گفتن که از شرایط اجتماعی هستن این چیز. ما نوشتیم، بعد برژنف نوشتیم، پدگورنی بنوشتیم، کیایی بنوشتیم، باید تحلیل کردن و این کردن و همینا. من یک عمر فرض کردیم از نور تبرویچ که اون وقت ایدئولوژی شهر را میبردن گوش کردید، هر زمان ها گفتن گرید که بعد میبردن. همینا مکتوب من با بابا صادق رسید و اونا کمیسیون تشکیل کردن، اومدن دیدن و بعد بابا صادق گفت که عیب نیست که ما ایدئولوژی شهر را وای میکنیم. همین خیلی یک هنرمندی نامی جمهوری که موفق خانه ندارد و همچون برای بومشو برای زندگی میکند. گفتن کوبین وریان کوبین، همین روزهای نزدیک باید که صاحب خانه شدن. از تهمت میترسم بسیار، تا حاضر هست. یعنی این چی است؟ این باز همون ناتوانی بعضی ها. مثلا موفقیت من نه در تئاتر دیدن نه در دیگر جا. یگانه آدمی که دید این پرزیدنت مملکت بود.